دنیای آرزویم. بنشین تا با تو بگویم از دنیای آرزویم. دنیایی که از پشت تفنگم میبینمش، وقتی که میجنگم میبینمش، که آنجا دیگر جنگی نه، تفنگی نه، زوری نه تا به زور براندازی. میبینمش که آنجا دیگر سرمایه کار را پیچی نمی کند، کس را کسی اجیر نمیگیرد. آنجا دیگر نیاز را با نان در جنگ نمیبینی. اندیشه ها و پنجه ها و رباط ها میسازند از نام و شادی و دانش و زیبایی هر آنچه را که بخوای. اما دیگر در هیچ کارخانه نمیسازند، نه قفلی، نه گاو صندوقی، نه دستبندی، نه کلاهخودی. آنجا دیگر پلیسی و آخوندی نمیبینی مگر صورتکایشان را در باغ وحش پارک محله. بنشین تا با تو بگویم از دنیای آرزویم. دنیایی که نام قشنگش را هر شب بر دیوار خانه های فولاد شهر و زورآباد می‌نویسند، نامی که هر صبح عزمی دوباره در دلمان نقش می‌کند، نامی که هر روز بوزینه ها آن را با فرچه های چون ریش ها و کینه هایشان سیاه پوش می‌کنند. اما نام قشنگ دنیایم از زیر آن سیاهی ها هم میگوید آنجا هر جا که میروی زیبا شهر است، با مردمی گشاد دل، با خانه‌هایی سرشار از عشق و دوستی. دیوار خانه ها تازه اگر دیواری باشد گلبافه های اطلسی و شمشادند که مرزهای نازک خوشبختی را نشانه می‌کنند. آنجا صفای عشق از بند زور و زر، از پیلی دروغ و ریاکاری آزاد است. زن یار و مرد یار هر دو برابر. افسانه نیستیم، باور کن این حقیقتی انسانی است. بنشین تا با تو بگویم از دنیای آرزویم. دنیایی که روز اول مهر با آرزوی آمدنش هر سال در 100,000 شهر چراغانی، در بیشمار کارخانه، خیابان، میدان جشن و سرور جهانی برپا می‌کنیم. دنیایی که زیر سوسوی فانوس معدن می‌بینم آسمان چراغانش را. دنیایی که در کویر خشک نفسگیر می‌بینمش به سبزی جنگل‌ها، می‌بینمش به سرخی مشعل‌ها. آنجا من و تو یاریم، آنجا من و تو با همین یارانیم. با من نگو کجاست، همین جاست یار من. دنیای آرزوی من و تو همین دنیاست، روی همین زمین سفتی که زیر پای ماست. تنها باید که زیر و رو شود. آری باید که زیر و رو شود، هرچه زودتر. با دست ما که ساخته ایم و میسازیم باید که زیر و رو شود هرچه زودتر. بگذار تا باز هم با تو بگویم از دنیای آرزویم.